बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। یکی از موضوعاتی که درباره‌اش همیشه دیسکس کردم و امسال اینتنشن از منیه دیسیژن میگرفتم که ما درباره‌اش گفتگو کنم و درباره موضوع امام زمان علیه السلام است. یکی از صحابه یا دوستای بسیار خوبی علی علیه السلام اسبق بن نباطه هست که میگن که این نقل کنند که ما دیدیم که امام علی علیه السلام در یک جای لبی در خیابان رود شته بود چوب دیگه زمین در اون تر کندم کرد دیگه گفت که تسویش مورد چوب دیگه شست زمین تر کندم مورد امام علی مقامم دمزی سوچ مشغول بود. ما آمدم گفتم مولا سلام کردم مولا را که مولا در سوچ هستی تو در فکر هستی یا در فکر زمین هستی در فکر دنیا هستی. مولا سلام علیکم. مولا گفت که نه ما به خدا قسم که یک لحظه هم در فکر دنیا ما نبودم و واقعا ما میترسته مولا برای زندگیش را سیرت شرکی متوخ کنی من تاریخ بسیار در مظلومانه و بسیار در زاهدانه زندگی اختیار کردم. امام گفت نه ما درباره دنیا فکر نمونم درباره فرزند خو که 11 پشتباد مایه و زمین را از ظلم و جور نجات میده و مثلا عدل قایم مونه. ما گفتم یا امام واقعا میتر اتفاق مفته یعنی واقعی تر موشه گفت آن بالکل او نامش مهدی هسته. لیکن چیزی که امام در منیزی روایت گفت و در منیزی داستان ریزه اویی بود که امام گفت غیبت امام زمان علیه السلام غیب شدویش بسیار طولانی میشه و بسیاری از افراد ها چون که غیبت طولانی میشه ناامید میشن و امزی خاطر ناامیدی بعضی هایشی ممکنه امام را لبیده دیگه مو خدا توفیق بیده که مو از او افراد ها نباشی که از امام خو ناامید شونی از غیبت چی بلکه هر روز یک امیدی نو. امروز هم جمعه است باید یک امیدی مو داشته باشید و یک امیدی زندگی کنی که امام وقتی از مو مایه. خداوند متعال شما را حفظ کنه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.